سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این ویدیو اومدیم به خیابون میرزای شیرازی که به بازار کریسمس معروفه. هر سال در ماه دسامبر که مسیحیان به استقبال سال نو میلادی و تولد حضرت مسیح میرن، فروشگاه‌های این خیابون لوازم مربوط به این جشن زیبا رو عرضه میکنن. خیابون میرزای شیرازی در منطقه 6 تهران قرار داره و در گذشته به خیابون نادرشاه معروف بوده. این خیابون اسباب بازی فروشی زیادی داره و در کنارش کافی شاپ ها، رستوران ها و قنادی های زیادی هم قرار دارن که بسیار پرطرفدار هستن. در خیابون میرزای شیرازی ارمنیای زیادی زندگی میکنن و 2 کلیسای معروف هم توی این منطقه وجود داره. دوستای عزیزم، اگه سوالی در مورد اینجا داشتید حتما توی قسمت کامنت ها از من بپرسید و ممنون میشم اگه مثل همیشه از این ویدیو حمایت کنید.
برکه